سلام و روز بخیر به دوستان و گرامی. امروز یه مدار فوتوسل ساده براتون آماده کردم، همون چراغ روز و شب. لطفا ما رو فالو کنین که از پروژه بعدی ما با خبر باشین. خب یک عدد ترایاک BT136 اتصالش میدیم به گیره فلزی، یک مقاومت 220 کیلو، مقاومت 220 کیلو به پایه گیت و T2 متصل میکنیم. یک مقاومت LDR، مقاومت نوری به پایه های T1 و گیت متصل میکنیم. در اینجا دو سر سیم لامپمون رو، یه سرش رو به پایه T1، سیم برقمون هم یک سرش رو به پایه T2 متصل میکنیم. یک سر سیم برق و یک سر سیم لامپ هم به همدیگه متصل میکنیم. من از ترمینال استفاده کردم. پریز رو به برق متصل میکنیم. فقط احتیاط کنیم که برق 220 ولت هست. با خاموش کردن چراغ مطالعه چراغ روشن و با روشن کردن چراغ خاموش میشه. امیدوارم لذت برده باشید. ما رو فالو کنید تا از پروژه بعدی ما با خبر باشید.